جناب آقای امام علی رحمانوف، شما چی جواب میدهید؟ شما تمام دخترها را فهمانید، اونایی که حجاب به سر میکنن بعضن و میکنن، پیش از همه این بیسوادی بی‌معرفتی است. سوادی کافی ندارن اونا و هم گمراه گشتگان. اینا بریم برای سطر چیکار دیسته اون زنکو رو گاب زدیسته از بیست تنم دفتر لیچ کن ها همون گردن پاکی چون همین چیز مولی نیست. مولی خیلی نیسته، من مسلمانم. مسلمان هیچ وقت کوفیر نبود. چه کلوبا را محکم نمیکنین؟ دیسکاتیکو را محکم نمیکنین؟ هیچ بود دموکراتی این چیز انا میگم دموکراتی که باشه ما چیکار بفورا میکنم؟ چیکار بفورا میکنم؟ خود من یوکمش خوب حجاب میکنم. حجاب ما چیکار داری؟ فرمانی جناب اولیاء که صدر حجاب در پاکستان ممکن نیست. روزی انگاه چند ساله ممکن نیست؟ نه زنا در مردا در چند سال چه؟ بعدا توجیه‌ها بدنم خریو تو باید خیلی زنکای کلان دا میگن که ممکن نیست؟ نه کلانا چخیل گل چون ویدیو پیشتر نه میبرم سین سال شما آدم سین سال ما بعدا توجیه‌ها بدنم نه مثلا چند دایده؟ اینا 48 ممکنه؟ 48 ممکن نیست خطر ممکن نیست. گروهی معدودی زنان президенти тоҷикистон эмом алӣ раҳмон дар вохӯрӣ бо намояндагони ҳамҷамъият дар шаҳри душанбе ба дини ислом ва қадриятҳои он ҳамлаи навбатӣ кард. یک گروهی معدودی زنان و دختران دینداری را نه در باطن بلکه در ظاهر تصور کرده با پوشیدن لباس‌های سیاه و تاریک ارزش‌های فرهنگ ملی ما را پایمال و فضای معنوی جامعه را تیره ساخته ایستادند. حالانکه خدا را با عقل میشناسند و با قلب میپرستند، نه با سر و لباس و سطر و حجاب و سله و ریش. иброз намуд ӯ ин золим бори дигар қонунҳои машҳури исломие ки мусулмонони тамоми ҷаҳон амал карда меоянд зери бӯҳтон қарор дода истодааст. инчунин раҳмон аз хадамотҳои давлатӣ ва сохторҳои қудратӣ талаб намуд ки нисбати сокинони кишвар ки ба дини худ амал мекунанд фишорро пурзӯр намоянд. аз ин рӯ ба мақомоти иҷроиши ҳокимияти давлатӣ ва дигар сохторҳои масъулиятдор зарур аст ки чораҳои муайяни ҷиддӣ биандешанд то ин ки пеши роҳи паҳншавии тамоюли зерини номатлуб гирифта шавад. мара 2 нафар кашола карда ба подвал бурдан ҳамчу хар барин маалака подшоҳом аз кор монда мара ларзам гирифт рости шихали гуфта 15 сутка тра маҳкам мекунем ти хоҳим телефономай дастам зада гирифтан. ман гуфтам ба кадом асос дар куҷои қонуномадагие ки шумо бо зан ихали рафтор кунед ки гуфтан ту зан нестӣ, ту худозадаи, ту ихвогари. گرفتم اگه هیچی بالا نزده ایره دروغه کردست سپیکتاکل کردست گرفتم مرا بردن با پدوال. ادعای این زن از بازداشت و بازپرسی برای سطر در حال است که کارمندان امور داخلی ناحیه سینای 2 پایتخت در صحبت با رادیوی آزادی تحقیر و دشنام شدن او و عموما ساکنان را از سوی کارمندان این نهاد رد کردند. نیلوفر را کارمندان پلیس و کمیته کار با زنان همراه با 4 زن دیگر در یک مسافربر برای داشتن روسری و فهماندهی به اداره پلیس ناحیه سینا بردند. ما گفتم خواهی شما را اگر مثال مادر وای داشته باشین سستایانی مرا بدانین که ما چخیل شدم. ما با آوازی بلند گفتم کی زد؟ کی زد؟ ای خدا زده گفتم کسی زد. گفتم دستکات چی کنه؟ قسما يلقوننا في كل واد. یکون چیت نمیشه فهمیدی؟ جمهوری آزاد دموکرات چه خیلی بفرم نام خیلی نمال ما میبندم فهمیدی؟ اینه طریق ابزا من تروریستم که نه آدم کش زنی آزادم خرطقام درد میکنه نامترین نمال ما باشم برا الرژی دارم. تمام. جناب آقای امام علی رحمانوف، شما چی جواب میدهید؟ سنت رسول الله که ریش هست او را منع میکنید، حجاب که فرمان الله هست او را مانع میشوید، مدارس که در اونجا قرآن و احادیث تفسیر میشه و ترجمه میشه و فرزندان مسلمانان دین خود را یاد میگیرن شما اون را مسدود میکنید.
مسجد که جای راز و نیاز هست شما مانی میشوید، در حالی که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند شما طفل 7 ساله را وقتی 7 ساله شد شما راهنمایی کنید، تشویق کنید تا 10 سالگی طرف نماز و مسجد. اگر در 10 سالگی طفل نماز نخواند او را بزنید. و مسجدها و دیگر رو رفتن فایده ندارد. متخصص زیاد شد، مختص انجینیر، تکنیک، دیگر ما تیار کنیم برای آینده ترقی ملت. همین پرزیدنت یکم بار واسه گفته گذشت که برای ما این در کار خوب گفتن. من پیش میدانستم پرزیدنت گفتن اون مسجد رفته از مسجد چی میگیرد وای؟ چی میگیرد این مسجد؟ هیچی نمیگیرد. جناب آقای امام علی رحمه الله این را بدان که هر انسانی که بخواهد پیش روی دین الله سبحانه و تعالی را بگیره ناکام مانده. یریدون لیطفئوا نور الله بافواههم والله متم نوره ولو کره الکافرون. الله سبحانه و تعالی موسی خود را در کاخ و در آغوش فرعون بزرگ کرد و حفظ کرد. پس این را بدان که اگر از این حالت بر نگشتید خسر الدنیا و الاخره می شوید. من به عنوان یک طلبه راه دین این را می گویم که این را بدان اگر در دنیا فرعونی زندگی کردید، کجاست فرعون ها؟ کجاست شداد ها؟ کجاست نمرود ها؟ همه رفتن. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. پادشاهی نمیمانه. کجاست پادشاهان قبل؟ ده ها و صدها پادشاه، هزارها پادشاه در دنیا آمدن و رفتن و بالاخره امروز نه فردا من و تو هم می رویم و پیشگاه الله سبحانه و تعالی باید جواب بدی.